сураи ҳиҷр. ҳиҷр номи шаҳр ва сарзамини қавми Самуд, арабҳои аз байн рафта дар нимҷазираи Арабистон аст, ки ҳазрати Солеҳ бар онҳо пайғамбар фиристода шуда буд. дар Макка нозил шуд, 99 оят ва 6 рукӯ аст. бисмиллаҳи рроҳмани рроҳим. ба номи худои бахшояндаи меҳрубон. алиф лам ра. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. الف لام را. این آیات‌های کتاب الهی و قرآن روشن است. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. بسا بود که کافران دوست دارند کاش مسلمان می بودند. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. آنها را بگذار تا بخورند و بهره‌مند شوند و امید دراز آنها را مشغول کند، پس خواهند دانست. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. و ما هیچ دهی را هلاک نکردیم مگر آن که برای وی نوشته معلوم بود. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. و هیچ گروهی از مدت خود پیش نمی رود و باز پس نمی ماند. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. و کافران گفتند ای کسی که بر وی قرآن فرود آورده شده است، همانا تو دیوانه ای. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. اگر از راستگویان هستی چرا فرشتگان را پیش ما نمی آری؟ ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. ما فرشتگان را فرو نفرستیم مگر به تدبیر درست و آنگاه مهلت داده نشوند. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. به درستی که ما قرآن را فرو فرستادیم و همانا ما آن را نگهبان هستیم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. و همانا پیش از تو پیغمبران را در گروه های پیشینیان فرو فرستادیم. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. و هیچ فرستاده به آنها نمی آمد مگر آن که به او تمسخر می کردند. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. همچنین استهزا را در دل گناهکاران در می آریم، یعنی در دل کافران مکه. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. که به قرآن ایمان نمی آورند و به درستی که آیین پیشینیان گذشته است. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. و اگر بر آنها دری از آسمان بگشاییم پس به این صفت شوند که از آن بالا می روند. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم
مسحورون албатта гӯянд ҷуз ин нест ки мо чашмбандӣ карда шудем балки мо қавме ҷодузада ҳастем. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين ба дурустӣ ки дар осмон бурҷҳо пайдо кардем ва онро барои бинандагон биоростем. وحفظناها من كل شيطان رجيم ва онро аз ҳар шайтони рондашуда нигоҳ доштем. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين магар он кас ки дуздида шунавад пас оташи ошкор дар пайи вай афтад. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون ва заминро густуронидем ва дар он ҷо кӯҳҳоро андохтем ва дар он ҷо аз ҳар чизи санҷида рӯёнидем. яъне барои ҳар нав сурате ва сифате ҳаст ки аз он таҷовуз намекунанд. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين ва дар он ҷо барои шумо асбоби маишат сохтем ва барои шумо онро сохтем ки шумо рӯзидиҳандаи он нестед, яъне ғуломон ва ҷонварон. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم ва ҳеҷ чиз нест магар он ки хазинаҳои он назди мост ва онро ҷуз ба андозаи муайян фурӯ намеорем. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين ва бодҳои бордоркунандаи абр ро фиристодем ва аз осмон обе фуруд овардем, пас шуморо аз он об нӯшонидем ва шумо ҷамъкунандаи он нестед. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ ва ҳамоно мо зинда мекунем ва мемиронем ва мо ворис ҳастем. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ ва ба дурустӣ ки аз миёни шумо пешинiyonро донистаем ва ба дурустӣ ки пасинiyonро донистаем. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ ва ба дурустӣ ки ҳамон парвардигори ту онҳоро бармеангезад, ҳамоно ӯ устуворкори доно аст. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ ва ба дурустӣ ки одамиро аз гили хушк, аз лои сиёҳи бӯйгирифта офаридем. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ
و جین را پیش از این از آتش سوزانی بدود پیدا کردیم. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مسنون. و یاد کن چون پروردگاری تو به فرشتگان گفت همانا من آدمی را از گل خشک از لای سیاه بوی گرفته آفریدنیم. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ ساجدین. پس چون او را راست کنم و در وی از روح خود بدمم در پیش او به سجده بیفتید. فسجد الملائكة كلهم اجمعون. پس همه فرشتگان یک جا سجده کردند الا ابلیس ابى ان يكون مع الساجدين. مگر ابلیس از آن سر باز زد که با سجده کنندگان باشد. قال يا ابلیس ما لك الا تكون مع الساجدين. خدا گفت ای ابلیس تو را چی شد که همراه سجده کنندگان نیستی؟ قال لم اكن لاسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. گفت من هرگز آن نیستم که آدمی را سجده کنم که تو او را از گل خشک از لای سیاه بوی گرفته پیدا کرده ای. قال فاخرج منها فإنك رجیم. گفت از آنجا بیرون شو که تو رانده شده هستی. وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ. و به درستی که تا روز قیامت بر تو لعنت است. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. گفت ای پروردگار من به من تا روز مهلت ده که مردم برانگیخته شوند. قال فإنك من المنظرین. گفت همانا تو از مهلت داده شدگانی إلى يوم الوقت المعلوم. تا روز آن وقت معین. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. گفت ای پروردگار من به سبب آن که مرا گمراه کردی البته در زمین گناه را برایشان بیارایم و البته همه آنها را یک جا گمراه سازم إلا عبادك منهم المخلصين. مگر از میان آنها بندگان خالص تو. قال هذا صراط علي مستقيم. خدا گفت این اخلاص راه راست است که بر من میرسد. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. به درستی که تو را بر بندگان من غلبه نیست لیکن غلبه تو بر کسی از گمراهان باشد که تو را پیروی کنند. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ. و همانا دوزخ وعدگاه همه آنها یک جا است. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
آن را 7 در است. برای هر دری از گمراهان حصه جدا کرده شده است. إن المتقين في جنات وعيون به درستی که پرهیزگاران در بوستانها و چشمه‌ها باشند. ادخلوها بسلام آمنین به آنها گفته شود به سلامتی امین شده در اینجا درآیید. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين و آنچه را از کینه که در سینه هایشان بود بیرون کشیم، برادر یکدیگر شده بر تخت های روبروی یکدیگرند. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين در آنجا به آنها هیچ رنجی نرسد و آنها از آنجا بیرون کرده نشوند. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم به بندگان من خبر ده که من آمرزنده مهربانم وأن عذابي هو العذاب الأليم و آن که عذاب من همان عذاب درد دهنده است. ونبئهم عن ضيف إبراهيم و به آنها از مهمانان ابراهیم خبر ده. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون چون بر وی داخل شدند پس سلام گفتند. ابراهیم گفت همانا ما از شما ترسانیم. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم گفتند مترس، به درستی که ما تو را به فرزند دانا مژده می دهیم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون گفت با وجود آن که مرا پیری فرا رسیده است مرا مژده می دهید، پس به چی چیز مژده می دهید؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين گفتند ما به راستی تو را مژده دادیم، پس از ناامیدان مباش. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون گفت بجز گمراهان کیست که از رحمت پروردگار خود ناامید شود؟ قال فما خطبكم أيها المرسلون گفت پس خبری شما چیست ای فرستادگان؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين گفتند همانا ما به سوی گروه گناهگاران فرستاده شدیم. إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين بجز کسانی لوط همانا ما همه آنها را یک جا البته نجات خواهیم داد. إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين غیر از زنش ما مقرر کرده ایم که وی همانا از بازماندگان باشد. فلما جاء آل لوط المرسلون
پس وقتی که فرستادگان به کسان لوط آمدند، قال إنكم قوم منكرون. گفت به درستی که شما گروه ناآشنا هستید. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. گفتند بلکه آنچه را که در آن شبهه میکردند، یعنی عقوبت، پیش تو آورده ایم. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. و وعده راست را پیش تو آورده ایم و همانا ما البته راستگو هستیم. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. پس به پاره از شب کسانی خود را ببر و تو از پی آنها برو و باید که هیچ کس از شما بازپس ننگرد و به آن جایی که به شما فرموده شود بروید. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. و به سوی لوط این سخن را وحی فرستادیم که چون به وقت صبح درآیند بیخ آنها بریده شود. وجاء أهل المدينة يستبشرون. و اهل شهر شادی کنان آمدند. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. لوط گفت همانا آنها مهمان منند، پس مرا رسوا مکنید. واتقوا الله ولا تخزون. و از خدا بترسید و مرا خوار مکنید. قالوا أولم ننهك عن العالمين. گفتند آیا تو را از میزبانی غریبان من نکرده بودیم؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. گفت اگر کار کردنی هستید اینها دختران من هستند، یعنی اگر قضای شهوت خواهید نکاح دختران من مناسب تر است. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. قسم به زندگانی تو که این کافران در گمراهی خیش سرگردان می شوند. یعنی این جمله در میان قصه حضرت لوط آورده شد تا دقت به تطبیق حال مشرکان مکه بر حال قوم لوط و امثال آنها جلب کرده شود. فأخذتهم الصيحة مشرقين. پس چون به وقت طلوع آفتاب در آمدند آوازی هولناک آنها را دریافت. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. پس آن شهرها را زیر و زبر کردیم و بر آنها سنگ‌های از نوع سندگیل، یعنی گیل پخته مثل سنگ شده بارانیدیم. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. به درستی که در این قصه برای عبرت گیرندگان نشانه هاست. وإنها لبسبيل مقيم. و همانا آن شهرها در سر راهی اند که دایم آمد و رفت دارد. إن في ذلك لآية للمؤمنين. به درستی
که در این برای مؤمنان نشانه است. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين و به درستی که اهل ایکه از ستمگران بودند. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين پس از آنها انتقام کشیدیم و هر دو به راه آشکار هستند، یعنی شهرهای قوم لوط و شهرهای ایکه. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين و به درستی که ساکنان هجر پیغمبران را دروغ شماریدند. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين و آیتهای خود را به آنها رسانیدیم، پس از آن روگردان شدند. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين و ایمین شده از کوهها خانه ها تراشیده می ساختند. فأخذتهم الصيحة مصبحين پس هنگام صبح آوازی سخت آنها را گرفت. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون پس آنچه به دست می آوردند از آنها چیزی را دور نکرد. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل و ما آسمان ها و زمین و آنچه را که ما بین آنهاست جز به تدبیر درست نآفریدیم و به درستی که قیامت آمده نیست، پس به درگذشتن نیکو درگذر، یعنی از بی‌ادبی آنها. إن ربك هو الخلاق العليم همان پروردگاری تو آفریننده دانا است. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم و به درستی به تو 7 آیت مقرر خوانده شونده، یعنی سوره فاتحه که در نماز مقرر خوانده می شود، و قرآن بزرگ را دادیم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين به سوی چیزی که با آنها گروه های کافران را بهره‌مند ساخته ایم، دو چشم خود را باز مکن و برای آنها اندوهناک مشو و برای مؤمنان بازوی خود را پست بکن، یعنی فروتنی کن. وقل إني أنا النذير المبين و بگو همانا من بیم کننده آشکارم. كما أنزلنا على المقتسمين مانند آنچه بر تقسیم کنندگان فرود آورده بودیم، یعنی عذاب را فرود خواهیم آورد. الذين جعلوا القرآن عضين آنان که کتاب الهی را پاره پاره ساختند، یعنی اهل کتاب که بر بعض آیت ها عمل میکردند و بر بعض نه. فوربك لنسألنهم أجمعين پس قسم به پروردگار تو البته از همه آنها یک جا سؤال میکنیم. عما كانوا يعملون از آنچه میکردند. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين
پس آنچه را که به آن فرموده میشوی آشکار کن و از مشرکان روی بگردان. إنا كفيناك المستهزئين. همانا ما تو را از شر تمسخر کنندگان بسنده ایم. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. آنان که با خدا معبود دیگر را قرار می دهند پس زود بدانند که عاقبت کار چیست. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. به درستی ما حال تو را می دانیم که به سبب آنچه می گویند سینه تو تنگ می شود. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. پس پروردگار خود را با ستایش به پاکی یاد کن و از سجده کنندگان باش. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. و پروردگار خود را عبادت کن تا وقتی که مرگ تو فرا رسد.